جادوگری که مهمترین نقش رو تو دنیای داستان ارباب حلقه ها داره. تالکین یکی از تاثیرگذارترین و با نفوذترین جادوگرهای تاریخ دنیای فانتزی رو برامون خلق کرده. شما هم اگه به دنیایی که پر از رمز و راز هستش علاقه دارید، پیشنهاد میکنم تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. سلام، من سارا هستم از کانال ارباب حلقه سارامون. امروز میخوام بزرگترین جادوگر تمام دوران رو براتون معرفی کنم. البته این ویدیو 2 پارت داره که میخوام به بررسی و معرفی این شخصیت محبوب و دوست داشتنی بپردازیم. پس بزن بریم. وقتی صحبت از جادو و جادوگری میشه، اولین اسمی که به ذهنمون میرسه مرلین هستش. ولی اینجا دنیای ارباب حلقه ها و تالکینه. پس باید ذهنیتمون رو عوض کنیم. بله، اولین جادوگر و البته مهمترین جادوگر توی دنیای ارباب حلقه ها گاندالفه، جادوگر محبوب خاکستری دنیای ارباب حلقه ها. اول بزن بریم یه تریلر خفن ازش ببینیم، بعدش برگردیم سراغ بحث امروز. گاندالف برای اولین بار در آغاز دوران خود ظاهر شد. اون در ابتدا موجودی فراتبیعی بود که توسط برترین موجودات حماسه تالکین یعنی ایلوواتار خلق شد. پس از خلقت آردا یا همون کل جهان، اون هزاران هزار سال قبل از وقوع رویدادهای ارباب حلقه ها همراه انبوهی از موجودات آسمانی دیگه مثل خودش که با نام آینور شناخته می شدن زندگی می کرد. تو جوانی اسمش گاندالف نبود و اسمش اولورین بود و تو سرزمین های غرب سرزمین میانه زندگی می کرد. اون بخش زیادی از وقت خودشو تو لورین میگذرون، سرزمینی بهشتی که پر از باغ‌های باشکوه، دریاچه‌های دلفریب و البته رودخانه‌های خروشان بود. و توی این زمان با نینا، والا یا رهبر آینور که به دلیل همراهی با غم و اندوه شناخته میشه، همدل و همداستان بود. همین همراهی باعث شد که گاندالف چیزهای زیادی در مورد صبر و ترحم یاد بگیره. گاندالف تو طول دوران زندگی همواره یاری رسان فرزندان ایلوواتار یعنی هم الفا و هم انسانها قرار داشت. اونا را خیلی دوست داشت و همیشه مشتاق کمک کردن به اونا بود. البته اون معمولاً شکل و شمایل واقعی خودش رو به اونا نشون نمیداد، بلکه ترجیح میداد از طریق رویا و خیال با اونا ارتباط برقرار کنه. شاید همین مسئله باعث میشه که بپرسیم چرا اونو اولورین مینامیدن، چون تالکین در زمانهای مختلف این نام رو معادل خیال و رویا ترجمه کرده. آینورهای ماورایی بلند مرتبه ترین موجودات تو سرزمین میانه هستن که به 2 گروه تقسیم میشن.
یکی والارها که 14 آینور از جمله نینا که در اصل پادشاهان و ملکه هایی هستند که به نام ایلوواتار بر نظم خلقت حکومت میکنند. دوم مایاها، مخلوقاتی که از نظر قدرت در رتبه پایین تر از والارها قرار دارند. در کتاب داستان‌های ناتمام نویسنده از این موجودات به عنوان بخشی از نظم فرشته‌ای یاد میکنه. تعداد مایاها مشخص نیست، اما گاهی در طول تاریخ سرزمین میانه بعضی از اونا خودشونو نشون دادن که اغلب موجوداتی بسیار قدرتمند بودن. به عنوان مثال میشه به ساورون اشاره کرد که احتمالاً شناخته شده ترین مایار هستش. باروگا هم مایار هستن. اون موجود اهریمنی که در معادن موریا زندگی میکرد هم جزء مایار هاست. البته قدرتشون کمتر از بقیه مایار هاست. هرچند ساورون و باروگا جزء ارتش شر و تاریکی هستن، اما مایارهای دیگری هم بودن که در بخش روشن تاریخ قرار گرفتن و برای پیروزی خیر بر شر از تمام توان خود مایه گذاشتن که میشه به گاندالف دوست داشتنی اشاره کرد. اولش ظاهر گاندالف با اون لباس خاکستری و کلاه فرسوده چندان تاثیرگذار نیست، اما باید بدونید که این شخصیت لایق احترام زیادیه. به عنوان مثال در کتاب سیلماریلیون از گاندالف با نام عاقل‌ترین مایار نام برده میشه و این عنوان از جهاتی حتی باشکوه‌تر هم هست، چون نباید این واقعیت رو فراموش کنیم که تک تک مایارها موجوداتی ابدی و عمیقاً معنوی هستند و همین نشون میده که گاندالف چه ویژگی شگفت‌انگیزی داره. همونطور که اشاره کردیم گاندالف همان گونه که عاقل‌ترین مایار هستش یه ساحر و جادوگر هم هست، اما همونجوری که گفتیم ایده جادوگر دوران میانه در مقایسه با تعریف اون در انگلیسی مدرن کمی تا حدودی متفاوته. در داستان‌های ناتمام تالکین توضیح میده که جادوگران سرزمین میانه دقیقاً چه موجوداتی هستن و چرا اونا با بقیه فرق دارن. تالکین توضیح میده که جادوگر ترجمه ای از کلمه الفی ایستار هستش که نشون دهنده نظمی است که دارای دانشی بزرگ از تاریخ و طبیعت جهان هست. این جادوگران یا همون ایستار از جادوگران و ساحران معمولی متفاوت هستند، چون که اونا در واقع زیر مجموعه خاص از مایار هستند که فعالیت خودشون رو تو عصر سوم تاریخ سرزمین میانه آغاز کردن. تو نوشته‌های تالکین خواننده با 5 جادوگر مهم و اصلی داستان آشنا میشه که تو کتاب دو برج به معنای واقعی 5 جادوگر نامیده میشن، اما در داستان‌های ناتمام گفته شده که تعداد کل جادوگران در واقع معلوم نیست و ممکنه بعضی از اونا از دیگر مناطق سرزمین میانه هم بازدید کرده باشن. باز هم طبق توضیحات تالکین ایستار شاید تو ظاهر جادوگر باشه، اما تو باطن به اصطلاح همون فرشته بهترین لقب براشونه، یعنی موجوداتی فراتبیعی از غرب باشکوه. با این حال مهمترین دلیلی که مایار رو تبدیل به جادوگر میکنه این واقعیته که اونا داوطلبانه میپذیرن تو قالب یه بدن ضعیف و قابل مردن پا تو دنیا بذارن. تو داستان‌های ناتمام گفته میشه که شکل فیزیکی جادوگران همچنین روی توانایی و قدرتشون هم تأثیر گذاره. به عبارتی زندگی تو بدنی ضعیف باعث محدود شدن قدرت اونا شده و حتی خرد و دانش زیادشون رو هم تا حدی کمرنگ‌تر میکنه و در مقابل تحمل ترس، نگرانی، خستگی و دیگر مشکلاتی که یه موجود فانی با اونا درگیره هم به مشکلاتشون اضافه میکنه. جادوگران یا همون ایستار به صورت خاص برای کمک به ایستادگی در مقابل ساورون شکل گرفتن و به سرزمین میانه فرستاده شدن. به همین خاطره که در سیلماریلیون گفته میشه
که اونا اجازه نداشتن با استفاده از قدرت‌های نهفته خود بر ارباب تاریکی غلبه کنند یا اجازه نداشتن از این نیرو برای تسلط بر الف‌ها یا انسان‌ها استفاده کنند. به عبارت دیگه جادوگران مایار هم در بدن فیزیکی و محدود کننده زندانی شدن و هم اجازه استفاده از نیروی عظیم خودشونو نداشتن. اما هدف واقعی اونا کمک به مردم تو راه مقاومت در برابر قدرت رو به رشد سارون بود و در واقع این همون مأموریت مهمی بود که اونا برای انجامش به سرزمین میانه فرستاده شدن. در حالی که اولورین در ابتدای زمان وجود داشت اما هنوز به دوران سوم نرسیده، از او خواسته میشه که تو شکل یه ایثار یا همون جادوگر به سرزمین میانه بره. طبق یکی از یادداشت‌های منتشر شده تو کتاب داستان‌های ناتمام، رئیس والار مانوی شخصا از اولورین میخواد که برای ایفای نقش یه مدیر و هماهنگ کننده حمله و دفاع آماده بشه. با این حال اولین واکنش اولورین چندان دلگرم کننده نیست و در برابر این درخواست مقاومت میکنه. شاید کمی غیر منتظره باشه چون گاندالف دوست داشتنی ما ظاهراً از قدرت ارباب تاریک ترسیده بود. اما مانوی به درست بودن این انتخاب اصرار میکنه و توضیح میده که این ترس عاقلانه که در وجود اون شکل گرفته اتفاقا بهترین دلیلیه که نشون میده که گاندالف دقیقا مناسب این مأموریته. در نهایت 5 مایار به عنوان جادوگر اصلی انتخاب میشن و به سواحل غربی سرزمین میانه میرسن و برای حدود 1000 سال در عصر سوم توی این سرزمین زندگی میکنن. انتخاب 5 جادوگر اصلی دقیقا همزمانه با اولین زمزمه ها در مورد حضور نکرومانسر در سیاه‌پیشه، سایه ایشون که در واقع همون لرد تاریکی یا سارون هستش. این بخش داستان در سگانه هابیت آورده شده که توی فیلم هابیت هم یه سکانس از حضور نکرومانسر نمایش داده شده. طبق یکی از روایت ها گاندالف در صف 5 جادوگر اصلی تو جایگاه آخر ایستاده. اون کوتاه‌تر از بقیه است، موجودی بی تحمل با موهای خاکستری که به عصاش تکیه میده. در میان 5 جادوگر گاندالف شناخته شده ترینه. 2 نفر دیگه در طول 2 داستان هابیت و ارباب حلقه ها گاهی ظاهر می شدن و 2 مورد دیگر عملاً هیچ نقش فعالی تو روند داستان بر عهده ندارن و حتی به سختی داستانی در موردشون وجود داره. هر کدوم از این 5 نماینده والا دارای نقاط قوت برجسته متفاوت از دیگران هستند، در حالی که همدیگر رو میشناختن، اما به صورت مشخص قرار نبود که تو این مأموریت به عنوان یه تیم با هم کار کنن. حالا ترتیب قرار گرفتن تو صف چی بوده؟ تو جایگاه نخست این صف معروفترین فرد در میان 5 جادوگر یعنی سارومان قرار داشته. اونو با نام گرونیر یا همون مرد ماهر هم میشناسن. اولین کسی که با افتخار به سرزمین میانه رسیده و پا تو خاکش گذاشته. لباس سفیدی داشته که دقیقاً مخالف رنگ موهای سیاهش بوده. بعدش راداگاست رو داریم، رنگ لباس قهوه‌ای که نشان دهنده علاقه زیادش به جانوران و پرندگان. تو یکی از نسخه های داستانی منتشر شده تو کتاب داستان‌های ناتمام توضیح داده شده که طبق اونا راداگاست با سارومان به عنوان لطفی از جانب بانویی به نام یاوانا همراه شد، امری که باعث نارضایتی سارومان شد که حس می‌کرد از این طریق تحقیر شده. پشت سر این دو یه جفت جادوگر ملقب به جادوگران آب بودن، 2 مایار پوشیده در لباسی به رنگ آبی دریا به نام‌های آلاتار و پالاندو
که گفته میشه به عنوان 2 دوست به سرزمین میانه سفر کردن. در حالی که در نگاه اول ایده در خدمت داشتن 5 جادوگر قدرتمند که در سرزمین میانه سفر میکنند راه خوب برای مبارزه با سارون به نظر میرسه، اما در مجموع و آنگونه که از شواهد برمیاد از این 5 نفر تنها این گاندالف بود که هدف و مأموریتش رو دنبال میکرده. تالکین هم از او به عنوان تنها کسی یاد میکنه که مأموریت خودش رو جدی میگیره و در راه کمک به مردم آزادی که هنوز در برابر شرارت و تاریکی سارون مقاومت میکردن به عهد خود وفادار موند. سارومان همونطور که در فیلم ارباب حلقه ها دیدید شکست میخوره. جادوگر سفید آنچنان با طعم قدرت فاسد میشه که با تسلط بر اراده دیگران و قرار دادن خود به عنوان یک رقیب در برابر ارباب تاریکی در عمل به مخالفتی آشکار با شورای جادوگران دست میزنه. سرنوشت راداگاست بی سر و صدا اما غم انگیزه. اون که برای کمک به انسانان و الفا به سرزمین میانه فرستاده شده بود به آرامی شروع به اولویت دادن بیش از حد به پرندگان و جانوران میکنه، به طوری که از هدف اصلی خود دور میشه. سرنوشت اون به طور دقیق گفته نشده، هرچند که عملا بود و نبود اون تو روند داستان ارباب حلقه ها چندان هم مهم و تاثیرگذار نیست. جادوگران آبی مدت‌ها مورد توجه علاقه‌مندان آثار تالکین قرار گرفتن، شاید تنها به دلیل راز و رمزی که در مورد اونا وجود داشت. خود تالکین هم طوری در مورد این دو صحبت کرده که انگاری واقعا معمایی در موردشون وجود داشته باشه که حتی خود اون به عنوان نویسنده وقتی برای حل کردنش نداشته. گفته شده که این دو به همراه سارومان به شرق سفر کردند اما هرگز برنگشتن. در واقع در نامه‌ای متعلق به سال 1958 تالکین توضیح داده که واقعا نمیدونه چه اتفاقی برای اونا افتاده، اما میترسه که اونا تو مأموریت خودشون شکست خورده و حتی ممکنه این دو به تأسیس فرقه‌های مخفی جادوگری دست زده باشن. خب اینم از قسمت اول معرفی گاندالف. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و حتما اگر دوست داشتید کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا به محض انتشار قسمت دوم این ویدیو با خبر بشید. دوستتون دارم. خداحافظ.